سلام و وقتتون بخیر. من کیارش یارحمدی هستم، مدرس زبان انگلیسی و عضوی از گروه آموزشی لنگیتال. همونطور که میدونین ما مدتی سعی داریم پکیج کاملی رو برای آموزش گرامر انگلیسی به شما تقدیم بکنیم و تا به حال گرامرهای متفاوتی از قبیل آموزش گرامر حال ساده، گذشته ساده، آینده ساده، حال استمراری و چند گرامر پیشرفته انگلیسی رو آماده کردیم و روی همین کانال آپلود کردیم. اما در این ویدیو ما یاد میگیریم چطور از زمان گذشته استمراری در زبان انگلیسی استفاده کنیم. گرامر گذشته استمراری هم مثل گرامرهای گذشته ساده و چند گرامر مربوط به گذشته دیگه از اهمیت بسیار بالایی برخوردارن. یه نکته خیلی جالب که در مورد گرامر گذشته استمراری باید بدونیم اینه که این گرامر از دسته گرامرهای نراتیو تنس یا نراتیو تنسز هست. نراتیو تنسز به معنی زمانهای روایی یا روایتی هستند. به این معنی که شما وقتی میخواین در مورد اتفاقی که در زمان گذشته افتاده صحبت بکنین باید از این گرامرها استفاده کنین و وقتی یکم در موردش فکر کنیم تقریبا تایم خیلی زیادی رو ما در طول روز داریم از این گرامرها استفاده میکنیم. من قبلا این مثال رو شاید زده باشم که شما وقتی دارین با دوستتون صحبت میکنین خیلی کم پیش میاد که بیاین در مورد کارهای روزمره خودتون به هم دیگه بگین. نه، اما در مورد اتفاقاتی که توی 2-3 روز گذشته براتون افتاده به دوستتون میگین، ازش نظر میخواین و خب تعریف میکنین. بنابراین استفاده از گرامرهای گذشته خیلی خیلی روزمره و درصد خیلی بالایی از مکالمه زبان رو به خودش اختصاص میده. خب دوستان، همونطور که میدونین اسم این تنس past continuous هست. البته گاهی اوقات بهش past progressive هم میگن. بنابراین دو اسم past continuous و past progressive هر دو به زمان گذشته استمراری در زبان انگلیسی اشاره دارن. بریم سراغ گرامر این کانتکستمون طبق قاعده‌ای که تا به حال درس‌های دیگر رو کار کردیم. همونطور که میدونین در واقع ساختار پست کنتینیوس رو در اسلایدهای بعدی کار میکنیم. اول کمی ازش مثال ببینیم اصلا کی استفاده میشه. ازتون میخوام به این تصویر لطفاً خوب دقت کنین و با من جلو بیاین. این نکته رو هم خدمتتون میگم با توجه به اینکه پست کنتینیوس صرفاً تنسی هست برای لول های اینترمدییت و بالاتر، بنابراین من سعی میکنم بیشتر از زبان انگلیسی استفاده کنم. So, imagine what it was like when changes in the earth were creating this canyon. So, imagine what it was like. تصور کن چطور بود. When changes in the earth were creating. So, this is past continuous. We're creating this canyon. And the other person answers, I bet trees were shaking and animals were running looking for shelter. Okay, so I bet, شرط می‌بندم, trees were shaking, and animals were running, looking for shelter. Shelter would be, a place that people or animals can go in to stay safe. It is پناهگاه. I'm sure the ground was moving and rocks were falling. I'm sure, مطمئنم, the ground was moving, حرکت میکرد, and rocks were falling, صخره ها میریختن یا سنگ ها میافتادن. I'm sure it was terrifying, ترسناک, as you know. So, همونطور که تا به حال متوجه شدیم و در تمامی این در واقع باکس ها میبینیم، تنسی که ما داریم روش کار میکنیم ساخته شده از was or were plus present participle verb. Was or were plus یه verb مثل create plus ing creating. ما گفتیم قبلا که چطور ing رو به فعل ها اضافه بکنیم و چه قواعدی داره، مثلا این ایه چرا برداشته شده. اما بریم سراغ ساختار. من دارم ساختار رو میگم کمی باهاش آشنا بشیم و کاملا این تنس‌ها رو با هم توضیح بدیم و یاد بگیریم. ساختار خیلی خیلی ساده است. حال استمراری رو اگه یادتون باشه در ساختار past continuous هم ما صرفا خیلی خیلی تشابه وجود داره با present continuous. ما میایم در واقع فاعل یا سابجکتمون رو مثل I, he, she, it یا چیزای دیگه به اضافه
verb to be که was و were هستن، گذشته های am, is و are. همونطور که میدونین was گذشته am و is هست، بنابراین was برای I, he, she و it استفاده میشه و were گذشته are هست، بنابراین were برای we, you و they استفاده میشه که اینجا میبینیم. مثلا من میتونم بگم که I was developing، من داشتم پیشرفت میکردم. You were moving، تو داشتی حرکت میکردی. You were moving. خب شکل نگاتیو هم بسیار ساده است. بعد از was و were not میاد. I was not، you were not. منفیش چطور میشه؟ میدونیم میایم به راحتی در واقع او not رو آمیت میکنیم، به جاش یه اپاستروفی میذاریم و بعد I wasn't، you weren't. همین بسیار ساده است و در شکل سوالی جای فاعل و فعل عوض میشه. یعنی در واقع مثلا اگر you were moving باشه، مثل این جمله که اینجا داریم، میگم که were you moving، were you moving. دو تغییر ایجاد میشه. در واقع اول جای فاعل و فعل عوض میشه و دوم یک علامت سوال در پایان جمله به جای نقطه آورده میشه. این هم از این. و مثلا من این جمله رو اینجا میخونم، گفته که I, he, she, it falling. was باید باشه یا were؟ مشخصه was. مثلا was he falling؟ خب جواب میدم yes he was، جواب کوتاه مثبت. یا جواب کوتاه منفی no he wasn't. اوکی؟ بسیار بسیار ساده. حالا من خیلی سریع موارد رو اینجا میخونم و بعدش بریم سراغ تعریف زمان گذشته استمراری و اینکه اصلا کی استفاده میشه. خب میگیم که I was developing. میتونین با من تکرار کنین. He was developing. She was developing. It was developing. You were moving. We were moving. And they were moving. Negative. I was not developing. He was not developing. She was not developing. And it was not developing. Negative. You were not moving, or you weren't moving. We were not moving, or we weren't moving. And they were not moving, or they weren't moving. Now I want to ask questions. So, was I falling? من داشتم می افتادم. Was he falling? اون داشت می افتاد. Was she falling? And was it falling? And we can say, yes I was. Yes I was. Yes he was. Yes she was. And yes it was. Or no I wasn't. No he wasn't. No she wasn't. And no it wasn't. سوال پایین با were. Were you breaking apart؟ از هم گسیختن. breaking apart مثال خیلی جالبی نیست برای اینجا، ولی خب. And were we breaking apart? And were they breaking apart? Answer. Yes you were. Yes. اگه he باشه باید بگیم he was. Yes she was. And yes it was. So, and no you weren't, or you were not. جاهای خالی یا این باکس ها در اینجا، این خط ها در اینجا صرفاً با استفاده از در واقع به عنوان جواب اولین فاعل پر شدن. بنابراین yes I was, no I wasn't, yes you were, no you weren't و الی آخر. این از این. اما حالا کی از این تنس استفاده میکنیم؟ حالا جالبش برای خود من اینجاست. اول از همه بریم سراغ تعریف خود past continuous. من past continuous رو اینطور برای شما تعریف میکنم با کمک مثال اول. مثال اول رو لطفاً ببینیم. گفتیم که I was working at 10 p.m. last night. خب من داشتم دیشب ساعت 10 داشتم کار میکردم.
اوکی I was working at 10 p.m. last night. میخوام تعریف کنم این تنس رو. میگم past continuous، اینجا رو دقت کنید لطفا. میگم past continuous کاریه که اکشنیه که در زمان گذشته شروع شده، یک زمانی در گذشته، و به صورت استمراری تا یک زمان دیگه در گذشته ادامه داشته. اوکی؟ مثلا همین جمله I was working at 10 p.m. last night، خب این طرف احتمالاً و 100% قبل از ساعت 10 کارشو شروع کرده، احتمالاً مثلا ساعت 8 کارشو شروع کرده. He started his work at 8 یا I started to work at 8. بعدش تا ساعت 11 هم کار کرده. اوکی I worked until 11. پس 8 تا 11 کار کرده. بین 8 تا 11 در این 3 ساعت به صورت استمراری کار کرده. اوکی خب حالا من ازش میپرسم که What were you doing yesterday at 10؟ دیروز ساعت 10 داشتی چی کار میکردی؟ میاد میگه که I was working at 10 p.m. last night. دیشب ساعت 10 داشتم کار میکردم. اوکی؟ بنابراین یک کاری که در گذشته شروع شده به صورت استمراری انجام شده و در گذشته هم تمام شده. ربطی به زمان حال دیگه نداره. اوکی؟ اما یک نکته بسیار مهم در مورد past continuous. من خیلی جاها دیدم که خیلی از اساتید میان past continuous رو صرفاً اینطوری توضیح میدن. میگن past continuous کاریه که در گذشته داشته انجام میشده و بعد یک اتفاق دیگه در حین این افتاده. مثلا همین جمله پنجم اینجا رو ببینین، میگن که she was cooking when I telephoned her. اون داشت آشپزی میکرد وقتی که when I telephoned her، من بهش زنگ زدم. من احتمال میدم که اگر past continuous رو قبلا هم خونده باشین این تعریفی باشه که عموما شنیدین. کاری که در گذشته داشته انجام میشده و یک کار دیگه در واقع در حینش اتفاق افتاده. She was cooking past continuous، اون داشت آشپزی میکرد. When کلمه ربطه. I telephoned her، من بهش زنگ زدم. گذشته ساده. اما بذارین من چرایی این اتفاق رو، چرایی این که اینطوری بعضی از اساتید past continuous رو تعریف میکنن رو خیلی کلی تر خدمت شما بیان کنم. لطفاً به این جمله دقت کنین. جمله بالا When we use the past continuous tense, our listener usually knows or understands what time we're talking about. Okay? So, when you're talking in past continuous, most of the times your listener knows when it happened. Okay? You can't just when you're talking in simple past, you can say دارین در گذشته ساده صحبت میکنین، میگین که I went to Germany. من رفتم جرمنی. دیگه نمیگین کی رفتین، مثلا 1 ماه پیش، 1 سال پیش. نه، اطلاعات دیگه ای نمیدین. اما توی past continuous من اینطوری نمیام بگم مثلا I was watching TV. past continuous اینجوری نمیشینه. past continuous باید شنونده شما توش بدونه که دارین در مورد کی حرف میزنین. اون بازه رو باید بشناسه. حالا این شناختن گاهی اوقات توسط همین ونی که اینجا گفتم when I telephoned her، وقتی من بهش زنگ زدم اتفاق میفته. بعضی وقتا شما مثلا نیم ساعت دارین با دوستتون در مورد دیروز صحبت میکنین، بعد میگین که I was watching TV at 10. خب من میدونم که at 10 منظور 10 دیروزه، دوستتون میدونه. اوکی؟ بنابراین شناخته مهمه. حالا اینکه از چه راهی این شناخت به وجود بیاد، اون راههای بسیار زیادی داره که ون گفتن یکیشه، یک اتفاق در حینش افتادن یکیشه. حالا جمله ها رو با هم میخونیم، در هر جمله این رو کاملا میبینیم. جمله اول I was working at 10 p.m. last night. Last night دیشب. پس I was working at 10 p.m. مال دیشبه. اوکی فهمیدم. بعدی They were not playing football at 9 a.m. this morning. اونها ساعت 9 امروز فوتبال بازی نمی کردن. امروز صبح. At 9 a.m. this morning. اوکی this morning. من شناخت پیدا کردم، فهمیدم کیو داره میگه. اوکی سوال بعدی یا جمله بعدی What were you doing at 10 p.m. last night?
What were you doing at 10 p.m. last night؟ در واقع ساختار این جمله رو توی اسلاید بعدی میبینیم. What were you doing؟ WH question form past continuous هست. اوکی، میایم سراغ بعدی. What were you doing when he arrived؟ میبینین when he arrived وقتی اون رسید. خب این وقتی اون رسیده به من شناخت میده که past continuous در مورد کیه، در بین این همه زمان بی نهایت در گذشته. من میدونم که آها در حین اینکه اون رسیده داره از من میپرسه داشتم چی کار میکردم. اوکی، پس جواب اشتباه نمیدم. میگم که مثلا I was listening to music. دیگه اصلا نمیگم I was listening to music when he arrived، چون توی یه جمله قبلش همه میدونن صحبت در مورد when he arrived. اوکی، I was listening to music، داشتم به آهنگ گوش میکردم. Next one. She was cooking when I telephoned her. اینو دیگه خیلی تحلیل کردیم. Next one. We were having dinner when it started to rain. Okay, when it started to rain, we were having dinner. ما داشتیم شام میخوردیم. جمله آخر. Ram went home early. Ram went home early. ببینید اینجا past continuous رو اول جمله نیورده، تو قسمت دوم جمله میاره. Because it was snowing. So, okay, Ram went home early because it was snowing. کاملا جمله مشخصه. خب بریم سراغ قسمت بعد. اگر تا اینجا من امیدوارم خیلی خوب توضیح داده باشم، اما اگر سوالی داشتین حتما توی کامنت ها از ما بپرسین. Let's go. So, یک نکته خیلی جالب در مورد past continuous هست که من دوست داشتم اینجا باشه و توضیحش بدم. So, one of the most common uses of past continuous would be when we're talking about a scene or a film or a story, something like that. Okay? So, when you're setting the scene of a story in your conversation, you firstly, okay, you would use past continuous, not simple past. وقتی که دارین یک تعریف میخواین در مورد یه داستانی بکنین، یه داستان رو تعریف کنین، فیلم رو تعریف کنین، داستان یه فیلمو، وقتی میخواین شروع کنین اون سینش رو، اون صحنه‌ای که دارین در موردش حرف میزنین رو بچینین، اول پست کنتینیوس میگین، بعد سیمپل پست. خیلی جالبه این و خیلی به کار میاد. مثلا به این پاراگراف دقت کنین، میگه که James Bond was driving through town. داشت توی شهر میرفت. It was raining, the wind was blowing hard, nobody was walking in the streets. Suddenly, Bond saw the killer in a telephone box. میبینین اون سین رو، اون صحنه رو، همش رو با past continuous چید. اوکی، وقتی باند داشت توی خیابون رانندگی میکرد، بارون میبارید، هوا باد خیلی شدید میوزید و هیچ کس توی خیابونا قدم نمیزد. یه دفعه باند قاتله رو توی تلفن باکس دید. اوکی، پس وقتی میخوایم یک سین، یه استوری رو توی تعریف‌های روزمره‌مون بچینیم، اول اون صحنه رو با پست کنتینیوس بچینین، بعد بیارینش روی گذشته ساده. همیشه این کار اینطوری انجام میشه. That's it. Thank you for your attention. اما به رسم همه ویدیوهای دیگه‌مون یک نکته خیلی ریز و خدمتتون بگم. شما میتونید ما رو در کانال تلگراممون هم دنبال بکنید و اگر سوالی در مورد هر کدوم از ویدیوها، این ویدیو یا هر ویدیو دیگه‌ای داشتین، میتونید در کانال تلگرام از ما بپرسین. و یا اگر در هر کدوم از موارد مربوط به یادگیری زبان و صرفاً پروسه شخصی که در یادگیری زبان در حال طی کردن اون هستین داشتین، در کانال تلگرام از ما بپرسین و اگر علممون رسید ما حتما تا جایی که بتونیم به شما کمک میکنیم. و یکی دو نکته خیلی کوچیک دیگر رو هم خدمتتون بگم. اول اینکه past progressive WH questions ها یا past continuous WH questions would be the structure would be WH words plus to be verb, which would be was and were in this case, and then subjects, like all the subjects we have, and then present participle form of the verb or simple verb plus ing. So, where was it happening? کجاش اتفاق می افتاد؟ Where was it happening? Or
What were they thinking? داشتن به چی فکر میکردن؟ What were they thinking? Okay? That's it. خب ساختار هم بسیار بسیار شفافه و در اینجا چند تا مثال ازش میبینیم. میخونم خیلی سریع. Were you working before you became a student? میبینین تایم هم مشخص شد. Before you became a student. خب من میگم yes, I was working before I became a student. That's it. Next one. Where were you living 3 years ago? Where were you living 3 years ago? I can answer, I was living in my home. I was living in Iran. Okay? Next one. What were you doing in 2005? What were you doing in 2005? I can say, I was a student. I was studying my lessons. Next one. Were you planning to come here to study? Were you planning to come here to study? اوکی طبق ساختاری که یاد گرفتیم من میتونم بگم که yes I was or no I wasn't. در واقع این دیگه ساختار yes or no questionیه که توی اسلاید دوم کارمون یاد گرفتیم. و در اینجا اسلاید یکی مانده به آخر ما رو میبینین. سوشال چنلز ما هستن اینها. ما در یوتیوب و تلگرام و اینستاگرام با نام کاربری Langital English هستیم در خدمتتون. حتما ما رو دنبال بکنید. خب این درس هم به پایان رسید. ممنونم از اینکه تا به اینجا با من و گروه آموزشی لنگیتال همراه بودیم. گرامر گذشته استمراری گرامر بسیار مهمیه، یادتون نره و اگر سوالی در موردش داشتین توی قسمت کامنت های همین ویدیو از ما بپرسین. ممنونم و روزتون بخیر.